سلام دوستای خوبم. به کانال پانی فود خوش اومدین. امروز میخوایم با هم این کباب تابعی خیلی راحت و خوشمزه رو درست کنیم. اگه هنوز کانال رو سابسکرایب نکردی، دکمه سابسکرایب رو بزن، زنگوله رو بذار روی آل که از ویدیوهای بعدی با خبر شی. بریم که شروع کنیم. برای برنج کته برنجم رو خوب میشورم. یه پیمونه اضافه تر از تعداد پیمونه های برنجم آب میریزم. من اینجا 2 پیمونه برنج داشتم، پس 3 پیمونه آب میریزم. نمک رو اضافه میکنم تا جایی که وقتی آب برنج رو میچشم نمکش خیلی زیاد نباشه. میذارم برنج 2 ساعت خیس بخوره و بعد روی حرارت زیاد میذارم تا بجوشه. وقتی آب جوشید یکم کره میریزم، شعله رو متوسط میکنم و به آرومی برنج رو زیر و رو میکنم. وقتی بیشتر آب برنج کشیده شد، برنج رو آروم زیر و رو میکنم و وسط قابلمه جمع میکنم. این کار رو برای این میکنم که بخار برنج از کنارای قابلمه بالا بیاد و برنج بهتر دم بکشه. وقتی ته قابلمه یه مقدار خیلی کمی آب موندش، شعله برنج رو زیاد میکنم، دمکنی میذارم و اجازه میدم 2-3 دقیقه بمونه تا بخار کنه. بعد شعله رو کم میکنم و میذارم برنج دم بکشه. یه پیاز بزرگ با 1/4 فلفل دلمه که بهتر سبز باشه رو رنده ریز میکنم. من از 2 تا پیاز متوسط استفاده کردم. 400 گرم گوشت چرخ‌گرده رو تو کاسه میریزم و پیاز و فلفل دلمه رو بهش اضافه میکنم. فلفل سیاه و نمک رو میریزم و گوشت رو خوب ورز میدم. کف تابه رژیمی روغن اسپری میکنم و گوشت رو توش پخش میکنم. با کفگیر روی گوشت خط میندازم و تابه رو میذارم روی حرارت. کباب تابه‌ای باید با حرارت متوسط رو به بالا بپزه تا آب خیلی زیادی از دست نده و بافت نرمی داشته باشه. وقتی که آب گوشت کشیده شد و یه طرفش سرخ شد، کبابا رو برمیگردونم تا اون طرفش هم سرخ بشه. کنارشونم گوجه و فلفل میذارم. حالا روی کبابا با برس زعفرون دم کرده میزنم که عطر و طعم فوق‌العاده‌ای بهشون میده. این کباب تابه‌ای راحت و خوشمزه رو حتما درست کنید و از خوردنش لذت ببرید. مرسی که تا آخر این ویدیو همراه من بودین. نظرتون رو تو کامنت ها برام بنویسید. لایک و سابسکرایب هم یادتون نره. خداحافظ.